آیا هر نوع شادی میتواند شادکامی رو تأمین کنه یا نه؟ این یک سواله. اونا وقتی که صحبت از جوی میکنن یا شادی ها و لذت های آنی و حسی میکنن، گاهی از وقتها مطلق وارد شدن و البته یه جاهایی اومدن یه قیدهایی هم زدن. این سوال را ما باید یه مقدار در موردش بحث کنیم. ببینید، شادی و لذت آنیه، حسیه، مربوط به لحظه حال منه. من در لحظه حال مرا به حال میاره. این مربوط به چیه؟ شادی است. اما شادکامی گفتیم احساس خرسندی پایدار از زندگی است. خب اینو اگر دقت فرمودید، نکته دومی که لذت‌های آنی پیامد دارن، یعنی در آینده ما تأثیر میتونن بگذارن. پیامدشون گاهی از وقتها مثبت است، گاهی از وقتها منفی است. اینجاست که تفاوت ما در برخی از جنبه‌های جوی یا شادی با روانشناسان مثبت‌گرا و دیگر روانشناسان کم کم معلوم میشه. اگر یک شادی من الان داشته باشم، پیامد منفی برای من در آینده داشته باشد، درسته لحظه حال مرا به وجد میاره، در لحظه حال مرا به وجد میاره، اما چون آینده مرا خراب میکنه، اون شادکامی پایدار را از بین میبره. اون مثالی که عرض کردم، رگه هایی از اون رو خود این آقایان مطرح میکنن، در مورد مثلا مواد مخدر مثال زدن، به خصوص در مورد سیگار مثال زدن. میگن سیگار مثلا لذت آنی داره، اما چون آینده مرا خراب میکنه، این جوی خوبی نیست. این جوی خوبی نیست. خب ما همین رو میگیم در مباحث اسلامی، همین وجود داره. میگه آقا لذت آری، اما لذت هایی که پیامد منفی داره، آینده تو را خراب میکنه، که در کل به اون شادکامی پایدار آسیب وارد میکنه، اونا رو انجام ندید. چرا؟ چون شادکامی پایدارتون میخوایم باقی بمونه. لذا اینجا یک فرمولی ما میتونیم پیدا بکنیم و اون این که لذت منهای پیامد منفی این حرف اسلامه در حوزه لذت ها و شادی های زندگی، بدون پیامد منفی. اینا هر عقل و منطقی شما بگیم میپذیره. لذا مثلا مشروبات الکلی رو در چک لیستی که مثلا آقای سلیگمن و دیگران مطرح میکنن، مشروبات الکلی جزء جوی و مواد شادی آفرین آوردن. اینا ما میتونیم بپذیریم؟ مشروبات الکلی به جهت پیامدهای منفی که داره، مشروبات الکلی جالبه تو تحقیقات دانشمندان هم خودشون هم اومده در مطالعات اسلامی از گذشته ما میگفتیم عقل را زائل میکند، در مطالعات دانشمندان میگن توان بازداری را از انسان میگیره. خب این بازداری همون عقلی، عقل یعنی اغال، یعنی منو کنترل میکنه، همونه. خب اگر من چیزی را استفاده کنم که عقل من از من بگیره، و بعد می‌دیدید شما در روایت مثلا مشروبات الکلی میگن کسی که مشروبات الکلی مصرف بکنه گاهی از وقتا ممکنه کارایی بکنه که اصلا حالا من شرم دارم از گفتنش. خب این کجا ممکنه آدم بگه که این شادکامی رو میتونه برای انسان به بار بیاره؟ یا مثلا رقص را اونا خیلی روش تاکید میکنن، مخصوصا میگن رقص دست جمعی و مختلط، حالا اینا فرهنگ خودشون هست دیگه، اما ما میتوانیم این رقص مختلف رو هم بپذیریم. اینجا هست که ما مرز پیدا میکنیم که اگر ببینیم پیامده هایی که این مباحث این چنینی دارد، درسته شادی لحظه‌ای برای من به وجود میاره، اما پیامدهاش چی؟ آینده نگری و عاقبت اندیشی. این کارو ما نداریم. لذا سروران من، همه محدودیت های دین در حوزه شادی ها و لذت ها با همین نظریه شادکامی که در روانشناسی وجود داره قابل تحلیله، که دین اون جاهایی را دست گذاشته و ممنوع کرده است که پیامد منفی داره، اون هم به خاطر اینکه شادکامی پایدار خود من آسیب نبینه. لذا حالا دقت شما بفرمایید به این مبنایی که عرض کردیم در اینجا، از این روایت امیرالمومنین علیه السلام استفاده میشه که حضرت میفرمایند کم من شهوت ساعت اورثت حزنا طویلا. چه بسا شهوت ساعه یعنی چی؟ لحظه ای، اصلا نه که یک ساعت، نه، شهوت لحظه ای، شهوت های آنی که اورثت حزنا طویلا. چه عقلی میپذیرد که من یه شهوت و لذت آنی ببرم اما حزن طولانی مدت برای من به وجود بیاره؟ هیچ عقلی، اصلا مسلمون و غیر مسلمون،
ملحد و از کنم که متدین، هر دینی داشته باشه یا اصلا دین نداشته باشه، این فرمول جلوش بگذارید شما، اینو قطعا میپذیر. خب این مبنایی که من در اسلاید قبل عرض کردم از این روایات امیرالمومنین علیه السلام استفاده، یه مبنای عقلانیه. لذا اون جایی که دین محدودیت گذاشته به خاطر همین اورثت حزنا طویلاست. پیامد طولانی مدت اگر برای انسان پیامد منفی داشته باشه، خب اون شهوت ساعته نمیتونه شهوت درستی باشه، به همون شادکامی من لطمه وارد میکنه. لذا اینجاست که ما در حوزه شادی ها و لذت ها مواظب باشیم شادی های مادیمون پیامد منفی پیدا نکنن. لذا یه بحثی داریم مهارت در شادی کردن، اینو ما کم داریم که روش کار باید بکنیم، که شادی کردن گاهی از وقتها آینده سوز میتونه برای ما باشه. این شادی آینده سوز نمیتواند شادکامی و خوشبختی من رو تضمین بکنه. اکثر کسانی که دچار مواد مخدر و مخصوصا این چیزهای جدید شدن، شما نگاه بکنید همشون به خاطر لذت‌های آنیه، اما آیندهشون چی؟ نابود شده. اون آینده نگری، اون پیامد عاقبت اندیشی اگر وجود داشته باشه این اتفاقات نمیفته. لذا ما هستیم که باید عرض کنم که در این بعد بپردازیم به مسئله مهارت در شادی کردن و اون رو یه مقداری توضیح بدیم. این در خود شادی ها ما خیلی توی مصداق ها مشکل نداریم الان، مخصوصا الان در جامعه الان ما مقاومت های معنوی مذهبی هم در این باره کم هست، یعنی به جهت اینکه مطالعات اسلامی در این زمینه روشنه، مقاومت ها کمه. این روی محدوده هاست که ما مشکل داریم که تحت عنوان مهارت یا توانمندی در شادی ورزی باید یه مقدار روش کار بکنیم با توجه به مجموعه مباحثی که مطرح شد. اما سروران من، ما یه بخش دیگری رو که نادیده میگیریم بحث لذت‌های معنویه. شما بعد معنوی را نمیتونید نادیده بگیرید در وجود انسان. ما که نمیتونیم حذف کنیم از وجود خودمون. میشه حذف کرد؟ مثل این است که یه جوونی برگرده بگه من پدر و مادرم رو میخوام از زندگیم حذف کنم. میشه؟ میتونه نادیده بگیره، اما در واقع پدر و مادر حذف شدنی از زندگی. ارتباط هایی که بین روحی و روانی بین والدین و فرزندان وجود داره این حذف شدنیه. میشه مگه؟ اینجا را نادیده بگیریم خیلی خسارت به ما وارد میشه. بشنو از نی چون شکایت میکند و از جدایی ها حکایت میکند، که از نیستان تا مرا ببریده اند، از نفیرم مرد و زن نالیده اند. سینه خواهم شرح از فراق تا بگویم شرح درد اشتیاق. میدونید این تمثیل چیه؟ تمثیل انسانه. میگه ما انسان ها مثل نی، میگه نی چرا نالش غمگینه؟ چون از نیستان جداش کردن، دلش برای نیستان تنگ میشه. میگه ما آدما رو هم از نیستان خودمون جدامون کردن. من حالا باید به جای نیستان بگیم خدایستان ما، از خدایستان خودمون ما جدا کردن. ما جامون جای دیگه بوده، آوردنمون تو این دنیا. اینجا غریبیم. اصلا اون بعد معنوی بشر با بعد مادیات نمیتونه سازگار باشه، ارضاء نمیشه. لذا غمگینه. بخشی از غمگینی های ما به خاطر نادیده گرفتن بعد معنویه. اون نشاط های معنوی که تو ماه مبارک رمضان ماه انسان به دست میاره کجا دیگه میشه پیداش کرد؟ چقدر ناب، چقدر تاثیرگذار. حالا اگر این بخش از وجود انسان نادیده گرفته بشه، لذت این بخش، من کار به بخشای معرفتیش ندارم، و هیجان‌های معنوی، هیجان‌های معنویمون رو چرا نادیده گرفتیم؟ فقط تو بحث شادی رفتیم سراغ این. ببینید ما چقدر مشکل داریم تو این زمینه. حالا بحث محدوده ها که بمونه سر جای خودش، تو بحث شادی و نشاط هم که رسیدیم فقط رفتیم سراغ لذت‌های مادی. بحث بعد معنوی ما چی میشه پس؟ چیکارش بکنیم اینا؟ چیکار کردیم براش؟
لذت‌های معنوی ما. لذا سروران من مثلا ببینید من یکی دو تا روایت بخونم و بعد دیگه بحث نشاط رو جمع بکنم. از ذکر لذت المحبین، ذکر یعنی یادآوری، ذکر لغلقه زبان نیست، یعنی یاد خدا بودن. چطور آدم به یاد دوستش که میفته چقدر لذت میبره؟ میگه ذکر لذت دوستداران خداست. یا در روایت دیگری امیرالمومنین درباره بندگان خوب خدا میفهمن که قد ذاقوا حلاوت معرفته، چشیدن اونا حلاوت و شیرینی معرفت خدا را. اینا نادیده گرفتنی نیست، نمیشه اینها رو نادیده گرفت. بدون ارضای این بخش اون نشاط ما در زندگی کامل نیست. یا در روایت دیگری هست که از امام سجاد، این روایت خب خیلی هم معروفه، در یک از دعاهاست، البته دعای 15 که از اون دعای 15 کانه آمده است که من ذا الذی ذاق حلاوت عبادتک فرام منک بدلا. خدایا کیه که لذت محبت تو را چشیده باشه و بعد بره سراغ کسی دیگه؟ کیه؟ یعنی واقعا اگر کسی لذت اون محبت خداوند، شیرینی محبت خداوند چشیده باشه، سراغ کسی دیگه میره؟ چقدر تجربه معنوی ما برای فرزندانمون تونستیم به وجود بیاریم؟ چقدر فرزندان ما به خاطر اینکه میخواستیم معنویشون بکنیم از معنویت زده شدن. خیلی ظرافت میخواد اینجا که اون بعد معنوی انسان‌ها رو انسان بتونه تحریک بکنه. ما گاهی از وقتای زیارت‌ها که میریم توی عالم کودکی بچه‌هامون رو از زیارت زده میکنیم. اینا ظرافت هاست که دقت نمی‌کنیم. من حال دارم میخوام 1 ساعت زیارت بکنم، بچه 3 ساله من حال داره 1 ساعت 3 ساعت اونجا مثلا بیا زیارت بکنه یا نداره؟ من میبرمش اونجا مجبورش میکنم 3 ساعت کنار من بشه. وقت چی میشه؟ بیزار میشه. من خودم یه بار این خاطره چون تلخ بود برای خودم، یه تیکش تلخ بود، هنوز یادم مونده. مشرف بودیم حرم حضرت معصومه، خب خواهر مکرمه حضرت رضا علیه السلام. بعد از دعای کامل بود، بعد که دعا تمام شد عرض کردم که این بچه ما موقع 2 سال و نیم 3 سالش بود، بغل ما دارن گفتن خوش آمدید زیارت باهات باشه دیگه، حالا ما خسته شدیم. من بردمش اونجا، شروع کردیم به زیارت نامه خوندن. اتفاقا چه حالی هم داشت اون موقع شروع کردیم. یه دفعه دیدم این خوشش نمیاد، هی میزنه به صورت من اینطوری میکنه بابا بریم، یه جوری چی میکرد. دیدم این الان از این حالت ناراحته، نه اینکه از زیارت بعدش بگه که نمیفهمه این چیزا رو. با اینکه خیلی سختم بود، آدم گاهی از وقتا این به قول خودمون توفیقا کم به دست میاد که آدم شد. ول کردم، هنوز این تلخیه ول کردن تو ذهنم، ولی از کار خودم پشیمون نیستم. گفت این بعدش نیاد، حالا من یا اجرشو بهم میدن یا نمیدن، من حالا به درک هر چی میخواد بشه بشه. ما دیگه از اون گذشته این حرف. یه بچه رو خراب نکنیم. یا ببینید اینا لذت‌های معنوی ریز است که برای فرزندان ما مهمه. یا مثلا فرزند شما میاد نماز بخونه، شما دارید نماز میخونید، تا بخواد بیاد از اون جلو رد بشه، دیدید بعضیا سر نماز آنچنان تشری به فرزند میزنن که میره تا اون طرف عمر داره دیگه پیداش نمیشه. روی سر و کول آدم گاهی موقع بار میگه آقا نکنید، میگه آقا مهر ما برمی‌داره، میگه خب یه مهر بز جیبت، من کاری داره؟ آسمون که به زمین نمیاد. من خودم گاهی از وقتا موقعی که حالا این کمتر میفهمید، یه مهری هم جیبم میگذاشتم، میومد اذیت بکنه مهر رو برمی‌داشت بازی میکرد، برداشته عیبی نداره. رو سر کول آدم میرفت، تو تشهد میاد رو دامن آدم میشه، پایلا میشینه، بنشینه. اما از نماز زده نشه. اینا لذت معنوی ها، حس معنوی فرزند نباید آسیب ببینه. بعداً جوانای ما بزرگ که میشن اون موقع جواب میده. یا حالا بعضی از خونه‌ها که سنگ هست، یه جایی بخونید که اگر نبود فرش یه ذره بزنید که سایتون رو بذار رو سنگ، آسمون که به زمین نمیاد. اما اون بچه زده نشه. این لذت‌های معنوی یا تجربه‌های معنوی خوشایند به وجود آوردن، اینها خیلی مهم هستن. گاهی از وقت‌های بخش‌هایی از دعاها را کم با بچه‌ها آدم با همدیگه، دوست داره با پدر و مادر باشن، با همدیگه یه تکه‌های آدم بخونه. چی بگم، حالا تو این زمینه خیلی حرف وجود داره. ببینید افراد ظرفیت‌هاشون متفاوته، این چیز بدی هم نیست. به هر مقداری که توی مجلس دعا میدونید حال دارید بشینید، به هر مقداری که میدونید بچه‌هاتون آسیب نمیبیند بشینید، به هر زمانی که فکر میکنید توی حرم حال دارید آدم بشینه.
زیارت بکنه. این رعایت اگر بشه کمتر بقیه آسیب میبینن، اصل قضیه آسیب نمیبینه.